اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. پروردگار عالم را سوگند می‌دهیم به حق حبیبش حضرت خاتم الانبیا صلی الله علیه و آله و به حق برادر از جان عزیزتر ایشان حضرت امیرالمؤمنین علیه السلام و به حق دختر عرش اختر ایشان صدیقه طاهره سلام الله علیها و به حق سبت اکبر امام مجتبی علیه السلام و به حق امام شهید حضرت سید الشهداء امام حسین صلوات الله علیهم اجمعین. پروردگارا به حق هؤلاء الطیبین الطاهرین صل علی محمد و آل محمد و عجل لولیک الفرج. اللهم عجل لولیک الفرج. اللهم عجل لولیک الفرج. اللهم عجل لولیک الفرج. اللهم عجل لولیک الفرج وانصره نصرا عزیزا وافتح له فتحا مبینا واقسم ظهور اعدائه وسود وجوه مخالفيه وكثر شيعته وانصاره وجنوده